تو خودت گلی بابام جان. اینجا محله آستوریا توی کوینزه. کوینز یکی از باروهای خیلی محبوب من توی نیویورکه، من خیلی دوستش دارم. بیاید امروز در مورد حقوق شما توی مملکت صحبت کنیم. هر صحبتی که توی این ویدیو یا کلن توی کانال من میشه به هیچ وجه پیشنهادهای مهاجرتی، اقتصادی، نمیدونم حقوقی، هیچ کدوم اینا نیستن. فقط و فقط تجربه شخصی من و من هستش و لطفاً با یه وکیلی، کسی که بهترین اسلامی میدونه صحبت کنید. آدم هم تجربیات مختلفی دارن دیگه. بیا صحبت کنم باش. هفته ها و ماهای اولی که میاد توی امریکا یه چیزی رو مخصوصا از ایرانی ها خیلی زیاد میشنوید که سود میکنم و سو میشی یا از این صحبت ها. ببین بذار یه صحبتی کلی در مورد این قضیه هم بکنم. بله توی امریکا هر کسی میتونه کس دیگر رو سو کنه، ولی این مدت زمانش خیلی زیاده. باید برید دادگاه، باید اون کسی رو که میخوایی ببری دادگاه رو ببری سروش کنید. یه ویدیو اگه خواستید به من بگید در اون سو کردن و اینا براتون بسازم، همه اینا رو توش توضیح میدم. بعد خیلی هزینه های مختلفی داره. هیچ کسی نمیاد واسه $200، $400، $500، $5000 حتی بخواد خیلی خودشو به سختی بندازه که بخواد کسی رو سو کنه. به خاطر همین بله درسته هر کسی میتونه کسی دیگر رو شکایت کنه ازش، ولی برنده شدن و بردن توش مهمه که بسیار وقتگیر و هزینه بره. این یادتون باشه، ازش هم نترسید. هر کسی از این صحبت رو کرد و اینا، این یکی از حقوقاتونه دیدن تقریبا. گاجه تازه بوده. آقا موضوع بعدی این که فیلم برداری کردن، تصویر برداری کردن، عکاسی کردن، توی وقتی که پابلیک و تو منظر عمومی هستید از هر کسی، هر چیزی، هر جایی رو که فکرشو بکنید میتونید در ایالات متحده آمریکا فیلم بگیرید. هیچ کسی نمیتونه جلوی شما رو بگیره، حتی پلیس هم نمیتونه جلوی شما رو بگیره. مناطق حساس وجود دارن، اونا جای خودشونه، ولی وقتی تو پابلیک هستید مثل این تو شهر و اینا هستید هیچ کسی. اگر کسی اومد بهتون گفتش که از من فیلم نگیر، زنگ بزن پلیس اینا بگو زنگ بزن، هیچ مشکلی نیست. پلیس هم میاد بهش میگه که آقا شما توی پابلیک هستی، حقی روی چهرهت نداری. اینم یه مسئله دیگه است. من سال اولی که اومده بودم خیلی میترسیدم، به خاطر اینکه اون ذهنیت ایران هستش که پلیس مثلا میخواد بگیره اجازه نمیده و اینا. اینجا اصلا خبری نیست. از هر کسی که دوست داشتید و نداشتید فیلم و عکس و اینا بگیرید. همه این صحبتایی هم که میکنم این پایین من لینکشو میدم که قانوناشو بخونید. اینم بس. کجا بزن؟ چی گفتم در مورد هوا اینجا؟ بعدی این که یک چیزی متممی وجود داره به نام متمم چهارم. قبلا در مورد همه این متمم ها من ویدیو ساختم، آخرین ویدیو لینکشو میدم میتونید ببینید. متمم چهارم این اجازه رو به هیچ کسی نمیده که همینجوری الکی بخواد کیف شما رو بگردن، نمیدونم بازجوییتون کنن، ماشینتون رو بگردن و اینا. این حق شماست، خیلی خیلی مهمه، حواستون بهش باشه که اگر یه موقعی پلیسی شما زد کنار تو خیابون گرفت گفتش که میخوام کیفتو نگاه بندازم و اینا، به هیچ وجه زیر بارش نرید. اصلا حق نداره همچی کاری بکنن. یه استثنا داره ولی صافنا هوا اینجا، یه نفر دیگه بیاد کامنت بنویسه که هوا اینجا بسیار شبیه شمالی که خیلی باحال و اینا، اون چیزی که به استثنایی که وجود داره اینه که توی یک زمینه میتونن شما رو نگه دارن و کیفتون و اینا رو جستجو کنن، که اگه یه چیزی به نام probable cause داشته باشن، یعنی اینکه دارن روی یک
جرمی، جنایتی، چیزی کار میکنن و مشکوکن که شما متهم بتونید، متهم اون قضیه باشید، اون وقت میتونن بر اساس اون جستجو کنن و کارش هم نمیشه کرد. ولی غیر از اون اینجوری نیستش که بخوان بتونن بزنن کنار هم ها که خواستن و اینا بخوان چکتون کنن. توی ماشین هم یادتون باشه، اگه مثلا توی ماشین نگهتون داشتن تو اوتو من گفتن که پلیس مثلا گفتش که صندوقه رو باز کنم من میخوام پشتشو ببینم، میتونید بهشون بگید که من اجازه رو بهت نمیدم، I do not consent for it. اگه consent نکنید نمیتونن شما رو بگردن قانونی، غیر ممکنه. اگر هم این کارو کردن میتونید اون موقع سوشون کنید و کلی پول میتونید بگیرید. مشکلات خاص خودشو داره، ولی غیر قانونی اون کاری که انجام بدن که بخوان بگردن. یه چیز دیگه هم سر کنم بهتون بگم، چطمت من دوست ندارم خیس خالیشتم. اینجا منطقه میدل ایستریا است، توی چیز خاورمیانه است، توی کوینز بال. اینجا رو بهتون نشون بدم. یه موضوع دیگه هم یادتون باشه، اگر توی فرودگاه جایی دیدید که شما رو از خط آوردن بیرون و گفتن که رندومه همینجوری میخوام شما رو بچرخیم و اینا بگردیمتون، یه چیزی ممکنه وجود داشته به نام ریشال پروفایلینگ. یعنی اینکه بر اساس چهره شما که مثلا میبینن که اوه شما به خاورمیانه یا میخوری موات سیاه و اینا از صف کشیدن بیرون، اونجا هم میتونید جلوشونو بگیرید و بگید که شما داری ریشال پروفایلینگ انجام میدید و نمیتونن این کارو قانونا انجامش بدن. خیس خالص خالص. اینم بس. یه چیز دیگه هم هست که خیلی من از شما کامنت میگیرم و سوال میپرسید روی اینستاگرام و اینا از من، اینه که به نظرتون مثلا من اینجا ویزای دانشجویی گرفتم بیام یا نه؟ به نظرتون اگر مثلا از اروپا با این پاسپورت بیام اوکیه بیام تو یا نه؟ اینو من همیشه به بچه‌ها پیشنهاد میکنم، وارد شدن به امریکا بسیار سخته به خاطر حالا قضایی که خودتون میدید، موندن تو امریکا بسیار آسونه به خاطر اینکه قوانین زیادی وجود داره، شما رو همینجوری الکی نمیتونن از کشور بندازن بیرون، مخصوصا اگه تو اون شهرهای سانکچوری سیتیز که قبلا توضیح دادم و این پایین همه‌شون رو لینکش رو میدم که لیستشون رو ببینید، تو اون شهرها که اگه باشید خیلی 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 سخت میشه که بخوان بیرونتون کنن. اگر نظر من این شخصی دوباره، اگر مطمئن نیستید که میخواد بیاد یا نه چه اتفاقی میفته، تشریف بیارید وارد بشید اگه میتونید، بعد که اینجا رسید میتونید دانشگاهتون رو عوض کنید، ویزاتون رو عوض کنید، خیلی کارهای قانونی و دستتون رو باز گذاشته که اینجا بتونید انجامش بدید. پس چی شد؟ اومدن تو سخت، موندن خیلی آسون تره. آقای انصافا نگاه کن، جمعه شنبه که تعطیل هستی نگاه کن، 99% 91% قرار بارون بیاد. روزایی که ما کار میکنیم آفتابیه واقعا. نه داداش، این همه یاده افغانستان میندازه نیشه کرا. خیلی باله، اینجا محله مسلمون نشیناست، حالا عرب نشیناست، بعد یه خورده که میری اون طرف ده محله یهودی ها میشه، سر مرز زندگی میکنن. تو بروکلین هم یه همچین جایی هم وجود داره که همین شکلی هستش، بدون اینکه هیچ مشکلی پیش بیاد دارن کنار همدیگه زندگی میکنن. چرا؟ به خاطر اینکه یه چیزی وجود داره به نام قانون اینجا. کاش همین کار رو میتونستن توی خاورمیانه هم انجام بدن، کنار همدیگه دارن زندگی میکنن، هیچ مشکلی هم پیش نیومده. خلاصه اینجا هوکا هم میخوای بزنی قلیون اینجا بزن. در مورد حقوقای شهروندی این شکلی زیاد هست مسئله، میتونیم در موردش خیلی صحبت کنیم. اگه دوست داشتید بهم بگید که یه ویدیو دیگه ازش بسازم. همتون گرم که هستید و اینا دیگه. من صدام اصخایی میکنم که یه خود تو دماغیه، هنوز من دست و پنجه دارم نرم میکنم با این مریضی که هست سرما خوردگی. و اگه هم دوست داشتید، دوست دارید که ویدیوهای بعدی یاد دست ندید، لطفا سابسکرایب و کامنت و لایک و اینا و شیر کردن. خیلی مخلصیم، میبینمتون.
فکت این هفته هیچ رابطی به تایمز اسکوئر نداره، ولی اون حیوان ها اسمش میگن سلات. من توی دیکشنری سرچ کردم به فارسی میشن تنبل، نمیدونستم من این قضیه تنبل ها هستن، یواشن و اینا. تنها زمانی که سرعتشون خیلی زیاد میشه زمانی هستش که خانومه، اون کسی که فیمیل هستش، یه سوتی میزنه خیلی های پیچه و نوت دی شارپ انگلیسی یا همون ره دیز رو سوت میزنه و به واسه اینکه مرده اون سوته رو میشنوه سریع میاد که با هم دیگه سکس میکنه. اینجوری با هم دیگه خبر میدن که میخوایم بیا انجام بدیم اینا. دی شارپ، اون سوت دی شارپ رو میزنن که بیا بریم حالشو ببریم و اینا. یه هم یه سیز در بادشون خیلی باحالم، من تو کوستاریکا دیدمشون و اینا، خیلی باحالم، یعواش و اینا. همین میبینم اتون.